پرزیدنت ازبکستان شفقت میرزیویف در عرفه سال نو با انجام یک اصلاحات مأموری فراگیر شماره وزارت و اداره های دولتی را از 61 تا 28 وزارت کم کرد. میرزیویف گفت در چارچوب این اصلاحات شماره منصبداران نیز تا 30% کم کرده می شود. حکومت نو ازبکستان بر اساس این اصلاحات الکی تشکیل شد. حالا مرور میکنیم که های بیعت حکومت نو سروزیر عبدالله اوریپوف کیا شامل شدند و کیا نه. بر اساس فرمان پرزیدنت ازبکستان درباره اصلاحات مأموری از 21 دکامبر سال 2022 در زمینه وزارت مالیه و وزارت رشد اقتصادی یک وزارت اقتصاد و مالیه تأسیس داده شد که به آن رهبر امکنون سابق کمیته دولتی باجخانه شهرزاد قطبیف رهبری خواهد کرد. وزارت مکتب‌های عالی به وزارت اینواسیا یا نوآوری‌ها در یک وزارت معلومات عالی علم و اینواسیا متحد کرده شده. رهبری آن را به ابراهیم عبدالرحیموف که تا کنون وزیر اینواسیا بود سپردند. همچنین برخی از صلاحیت‌های وزارت رشد اقتصاد از جمله مسائل مربوط به محل‌ها و وزارت ملت سپرده شد. این وزارت اکنون وزارت شغل اهالی و کاهش فقر نام گرفته است. مسئولیت‌های وزارت رشد محل‌ها نیز به این وزارت نو واگذار شد. بهزاد موسویف وزیر شغل اهالی و کاهش فقر تعیین شده است. وزارت سرمایه‌گذاری و سودای خارجی ازبکستان به وزارت سرمایه‌گذاری صنعت و سودا تبدیل نام کرده. یک قسم صلاحیت‌های وزارت رشد اقتصادی نیز به آن داده شد. جمشید حجیف کرسی رهبری این وزارت را برای معاون اولش للیل قدرتوف خالی کرد ولی در مقام معاون سروزیر ماند. جمشید قوچکاروف هم هرچند وزارت رشد اقتصادی تحت رهبری او را برهم دادند در مقام معاون سروزیر ماند. آجیلبوی رحمتوف و رئیس کمیته زنان و اویلا زلیخا محکمووا نیز کرسی معاون سروزیری را حفظ کردند. وزارت ساختمان و وزارت خواجگی کمونالی یا ژکخ در یک وزارت ساختمانی و ژکخ متحد کرده شده. برات زوکروف که تا حال وزیر ساختمان بود رهبر این نهاد نو تعیین شد. کمیته دولتی گیالوگ به وزارت صنعت کوی و گیالوگ تبدیل داده شده. رهبری آن در دست بابور اسماعیلوف باقی ماند. در زمینه دو کمیته اکولوژی و خواجگی جنگل وزارت ذخیره‌های طبیعی تأسیس یافته. عزیز عبدالحکیموف که تا کنون بر وزارت توریسم رهبری میکرد وزیر ذخیره‌های طبیعی تعیین گردید. خود وزارت توریسم به وزارت فرهنگ یکجا کرده شده. در زمینه هر دو وزارت فرهنگ و توریسم تأسیس یافت. آوازخوان شناخته ازبک ازودبک نظربک که تا کنون وزیر فرهنگ بود اکنون همچون وزیر فرهنگ و توریسم به کار خود ادامه می‌دهد. همین طور وزارت مؤسسه‌های تو مکتبی و وزارت مؤسسه‌های مکتبی در یک وزارت متحد کرده شده. هلاله عمرova که تا کنون رهبری اگنتی مکتب‌های پرزیدنتی بود به مقام وزیر مؤسسه‌های تو مکتبی و مکتبی تعیین شد. ارگیپ نشین که وزیر مؤسسه‌های تو مکتبی بود معاون اول عمرova تعیین شده است. وزارت اطلاعات و مخابرات به وزارت رشد رقمی تبدیل نام کرده. شهرزاد شرماتوف رهبر این وزارت تعیین شده است. جورابک میرزا محمودوف مقام وزیر انرژتیک را پیش خود حفظ کرده است. وزارت ورزش را به وزارت ورزش و جوانان تبدیل دادند و ادهم اکراموف که وزیر ورزش بود رهبر این وزارت نو تعیین شد. دست کم 2 نفر از وزیرانی که منصب‌های خود را از دست دادند در دستگاه پرزیدنت منصب نو گرفتند. وزیر امکنون سابق مالیه تیمور اشمتشوف معاون اول مشاور پرزیدنت در امور رشد ساحه‌های اقتصادی، سرمایه‌گذاری و تجارت خارجی تعیین گردید. وزیر سابق معلومات عالی عبدالقادر تاشکولوف معاون مشاور پرزیدنت در امور جوانان، علم و معارف، تندرستی، ورزش و فرهنگ تعیین گردیده است.